امروز میخوام بهتون یاد بدم که تعداد تیغه های باز و بسته کنتاکتورها رو به هر مقداری که دوست دارید افزایش بدید. شما حتما باید این کار یاد بگیرید، چون کنتاکتورها تعداد تیغه های باز و بستهشون محدود هستش. دوستان اینجا ببینید، این الان یک کنتاکتور به عنوان نمونه 3 تا تیغه اصلی داره که قرار جریان اصلی که از این کنتاکتور عبور داده میشه رو از این تیغه های اصلی عبور داده میشه. تیغه ها و ترمینال های L1 L2 L3 و T1 T2 و T3. شما در زمان طراحی مدارات برق صنعتی روی این 3 تا تیغه هیچ گونه مانوری نمیتونید انجام بدید. تنها جایی که برای شما امکان مانور وجود داره تیغه های باز و بسته کمکی این کنتاکتور هاست. این نمونه کنتاکتور فقط یک تیغه باز داره، نورمالی اوپن 13 و 14 فقط یک تیغه داره. خب من زمان طراحی و زمانی که میخوام یک تابلوی برق رو ببندم نیاز به تعداد زیادی تیغه های باز بسته دارم. چه کار باید انجام بدم؟ برای حل این مشکل 2 تا کار میتونید انجام بدید. یا اینکه بیاید از این تیغه های کمکی استفاده بکنید. ببینید دوستان، این الان یه تیغه کمکی 2 باز 2 بسته هستش. 2 تا تیغه نورمالی کلوز داره و 2 تا هم تیغه نورمالی اوپن. کجا قرار میگیره؟ درست در این قسمت کنتاکتور به صورت خشابی، ببینید در اینجا قرار میگیره. تمام. حالا تعداد تیغه های باز و بسته این کنتاکتور خیلی افزایش پیدا کرد. یه تیغه باز که خود کنتاکتور داشت 2 تا دیگه هم اضافه شد 3 تا تیغه باز، 2 تا هم تیغه بسته که این تیغه کمکی داره، پس میشه 5 تا تیغه باز و بسته. برای در آوردن این تیغه هم خیلی ساده است. وقتی که میخواید جا بزنیدش به صورت کشویی جا میره و وقتی جا میفته یک ضامنی اینجا وجود داره. کافیه که این ضامن رو به سمت بالا بکشید. حالا دوباره میتونید این تیغه کمکی رو خارج بکنید. به این صورت ببینید این ضامن رو به سمت بالا میکشید و حالا خیلی راحت این تیغه کمکی از کنتاکتور جدا میشه. یه نوع دیگه تیغه های کمکی هستش که میتونه کنار کنتاکتور قرار بگیره. ببینید دوستان، در این نقطه به صورت خشابی قرار میگیره و ضامنه هایی داره که به این قسمت از کنتاکتور قفل میشه. شما از اونها هم میتونید استفاده بکنید، یعنی همزمان از یک تیغه کمکی که روی کنتاکتور قرار میگیره، یکی هم سمت راست کنتاکتور و یکی هم سمت چپ کنتاکتور. اون موقع تعداد تیغه های باز و بستتون واقعا زیاد میشه. یک راه حل دیگه هم وجود داره و اون هم استفاده از رله ها هستش. چطور این کار رو انجام میدید؟ رله هم دوستان مثل یک کنتاکتور میمونه، بوبین داره و تعدادی تیغه های باز و بسته. بیاید این رله رو یه بررسی بکنیم. این الان نقشه پایه های این رله است. شماره های 2 و 10 میشن بوبین این رله و تعدادی هم تیغه های باز و بسته داره که 3 تا از ترمینال ها میشه ترمینال های مشترک. شماره 1 6 و 11 میشه ترمینال مشترک و مابقی شماره ها و تیغه ها ما بین این 3 تا ترمینال مشترک هستن. برای انجام این کار خیلی ساده است. کافی یک جریان فاز بدید به تیغه باز این کنتاکتور و از سمت دیگه این جریان رو بگیرید و وصل کنید به بوبین این رله و یک نول هم که مستقیم به بوبین رله وصل میکنید. حالا چه اتفاقی میفته؟ وقتی این کنتاکتور مگنت میکنه این جریان فاز میاد بلافاصله این رله رو تحریک میکنه و حالا شما 3 تا تیغه باز و بسته دارید که میتونید از این رله استفاده بکنید و توی مدارهاتون ازش استفاده بکنید.
حالا دیگه هیچ محدودیتی ندارید، میتونید به هر تعدادی که مدارتون نیاز داره از رله ها استفاده بکنید و این رله ها رو کنار این کنتاکتورتون قرار بدید، یک جریان فاز به بوبین رله بدید و از تیغه های باز و بسته‌اش استفاده بکنید. همینجا ببینید من با این تجهیزاتی که به این کنتاکتور اضافه کردم میتونم تعداد تیغه های باز و بسته این کنتاکتور رو به 11 عدد افزایش بدم. یه تیغه خودش داره 14 تا اومدیم به صورت خشابی بهش اضافه کردیم. هر کدوم از این رله هام 3 تا تیغه باز یا بسته داره که روی هم رفته میشه 11 تا تیغه باز یا بسته. این هم تیغه کمکی و جانبی کنتاکتورها. ببینید دوستان یک قسمت اهرم و یک بازویی داره که وارد کنتاکتور میشه و به قسمت متحرک کنتاکتور متصل میشه و وقتی که کنتاکتور مگنت میکنه باعث میشه که این تیغه هم باز و بسته بشه. اون اهرم درست وارد این قسمت میشه و وقتی کنتاکتور حرکت میکنه این قسمت هم متحرک میشه. من این قسمت رو حرکتش بدم تا شما بتونید حرکت این قسمت رو ببینید. ببینید دوستان، به این صورت این قسمت حرکت میکنه و باعث جابجایی تیغه های کمکی باز و بسته جانبی کنتاکتور میشه. من به زودی در این کانال آموزش 0 تا 100 برق صنعتی رو به صورت مقدماتی و پیشرفته شروع میکنم. اگر تا به حال عضو کانال من نشدید ممنون میشم اون دکمه سابسکریپ و مشترک شدن رو بزنید، دکمه زنگوله هم فعال بکنید و منتظر آموزش های بعدی من باشید.